جهان را چنین است ساز و نهاد، ز یک دست بستد به دیگر بداد. به دردیم از این رفتن اندر برید، زمانی فراز و زمانی نشید. اگر دل توان داشتن شادمان، نمانی همی رنجتی در ممان. سلام، من تنازم. امروز میخوام یه داستان خیلی باحال براتون تعریف بکنم. البته این داستان مرتبط با ویدیوی قبلی که من در مورد چالش‌های بلد نبودن زبان انگلیسی در مهاجرت بهتون گفتم. حالا احتمالا خیلیاتون الان میاین میگین که خب تو که زبان بلد نبودی برای چی مهاجرت کردی؟ یا تویی که میخواستی مهاجرت کنی چرا زبان نخوندی؟ اینا رو توی این داستان قطعا باهاش روبرو میشین. اگر که دوست دارین جواب این سوالا رو بدونین یا اگر توی شرایطی هستین که دارین مهاجرت میکنین یا دارین زبان انگلیسی یاد میگیرین، این ویدیو قطعا به دردت میخوره، پس از دستش نده. من و مرتضی همسرم ما تصمیم مهاجرت داشتیم، اما نه به این زودی. اما یه دفعه همه چی جور شد، یعنی یه قانونی برای ایرانی‌ها گذاشتن و ما اقدام کردیم بدون اینکه حتی وکیل بگیریم. اینا توی ویدیو جدا میگم بهتون. تصمیم گرفتیم که مهاجرت کنیم و توی این فاصله تا زمانی که ما تصمیممون رو گرفتیم، یعنی یه چیزی حدود 4-5 ماه قبل از اینکه ما بیایم کانادا، من شروع کردم به زبان خوندن. یه سری ویدیوهای آموزشی از دوستام گرفتم و نشستم توی خونه همزمان با اینکه خب سر کارم میرفتم. تایمی که میومدم خونه یا آخر هفته ها یا روزهای تعطیل بیشتر زمان میذاشتم و زبان رو میخوندم. فکر میکردم خب خوبه دیگه، میریم آدم تو محیط یاد میگیره، اصلا هم از این خبرها نبود. بعد از اینکه ما اومدیم کانادا من متوجه شدم اون روالی که من داشتم زبان رو میخوندم، نه اینکه روال خوبی نبود ولی کافی نبود. به این خاطر که من متوجه شدم فقط یادگیری لغات و یادگیری گرامر نمیتونه بهم کمک بکنه. من باید شروع می‌کردم اصطلاحات روزمره یاد می‌گرفتم. به همین خاطر رفتم سراغ یه سری از کارا. رفتم تو کافه ها نشستم، توی اتوبوس گوش میدادم ببینم چی میشنوم. خیلی چیزا رو متوجه نمی‌شدم و اصلا نمی‌فهمیدم چی میگن آدما. ولی بعد از اینکه یه مدت این کار رو انجام دادم و دیدم که به یک کمک نیاز دارم، به یه نیروی کمکی نیاز دارم، سراغ خیلی چیزا رفتم، مثل اپلیکیشن‌های متفاوت که خب چون ازشون نتیجه نگرفتم نمیخوام اینجا معرفیشون کنم یا بخوام حالا از اون نرم افزار ایراد بگیرم. اما اپلیکیشنی که خیلی به من کمک کرد اپلیکیشن دولینگو بود. حتما براتون یه ویدیو میسازم، شاید تو ویدیوهای بعدی، که بهتون توضیح بدم چطور میتونین با اون نرم افزار زبان انگلیسی رو یاد بگیرین. بسیار بسیار کمک کننده است، چون هم یک قسمتی از این نرم افزار مثل بازی میمونه، هم این که شروع میکنه به شما موضوع محور، هم لغت یاد میده، هم گرامر یاد میده و هم اصطلاحات روزمره رو. ولی نکته‌ای که هست اینه که من از حرف زدن با آدم‌هایی که زبونشون حتی نمیفهمم نمیترسم. میشه گفت یکی از خصوصیت‌های خیلی خوب منه. اینو کسایی که زبانشون خوبه ولی اعتماد به نفس حرف زدن ندارن به من گفتن. یعنی من اینجا خیلی پیش اومده که با آدمای مختلف آشنا شدم و دوست شدیم با هم و خب زبانشون از من خیلی بهتر بوده، اما تو موقعیت‌های مختلف من شروع می‌کردم به حرف زدن و اونا براشون عجیب بود که چقدر جالبه تو با اینکه خودت میگی زبانت خوب نیست ولی خیلی خوب به نظر میای، خیلی خوب حرف میزنی. و واقعا من غلط غلط حرف میزدم، اما حرف میزدم. میخوام اینو بگم، یه جایی شاید شما پرفکت نباشین توی یه کاری رو به بهترین نحو انجام ندین، اما ازش نترسین، از انجام دادنش نترسین. من این موضوع که توی حرف زدن به زبان انگلیسی میشه گفت خیلی پرروام،
اصلا برام مهم نبود که دارم جملات رو درست ادا میکنم یا نه، لغات رو درست ادا میکنم یا نه. البته نه تو جاهای مهم، قطعا وقتی بخوام با یه آفیسر صحبت کنم یا قطعا بخوام یه جای مهم کار اداری انجام بدم مهم میشه این قضیه. اما در مکالمات روزمره، توی خرید کردن، توی صحبت کردن با آدما، توی پرسیدن سوال از یه نفر که توی یه فروشگاهه، مهم نیست این چیزا. فقط باید سعی کنید که اعتماد نفس داشته باشید و اون مکالمه رو پیش ببرید. حالا شده با جملات کوتاه، شده با بعضی وقتا با زبان بدن. من همیشه این کار دارم میکنم، یعنی اون موقعی که خیلی زبانم بد بود این کارو میکردم، واقعا یه جاهای پانتومیم بازی میکردم و از تک کلمه استفاده میکردم. اما ترسیدن در صحبت کردن به زبان انگلیسی بزرگترین دشمن حتی افرادیه که زبان انگلیسیشون واقعا خوبه. اینو از من نصیحت داشته باشید. همه این مطالب رو گفتم که به این نتیجه برسیم با هم. لطفاً از اشتباه کردن نترسید. خیلی از ما در یادگیری هامون اشکالاتی وجود داره، دچار اشتباه میشیم، ولی اگر از اشتباه کردن بترسید مطمئناً نمیتونید وارد مرحله بعدی بشید، به این خاطر که شما به خاطر ترسیدن از اشتباه کردن اون قدم رو بر نمیدارید. این توی خیلی از مراحل زندگیمون برامون مفید میشه. پس لطفاً به حرفی که میزنم دقت کنید و سعی کنید بهش بیشتر فکر بکنید. ما گاهی فکر میکنیم بعضی از اشتباهات رو فقط ما داریم، فقط مختص ماست. اصلا من این کانال رو ایجاد کردم فقط به این خاطر که به همه بگم خیلی جاها تنها نیستیم. خیلی از اشتباهات رو مشترکاً انجام میدیم. توی خیلی از نقطه ضعف ها هممون یه حرفی برای گفتن داریم، اما یا ازش فرار میکنیم یا فکر میکنیم فقط چون ما اینطور هستیم پس همه چیز به درد نمیخوره، پس همه چیز ناامید کننده است. ولی به نظر من بیا اینطوری فکر کن که طنازم که نشسته پشت این دوربین و داره با تو حرف میزنه دچار خیلی اشتباهات بوده، خیلی از مشکلات بوده توی یادگیری از هر چیزی، توی هر موضوعی توی زندگیش، ولی قرار نیست از اشتباه کردن بترسه. تو هم از اشتباه کردن نترس، اولین قدم رو بردار. مرسی از اینکه تا اینجای این داستان همراه من بودی. ازت میخوام اگر این ویدیو برات مهم بوده، مفید بوده و دوستش داشتی، کانال من رو سابسکرایب کنی، این ویدیو رو لایک کنی و در آخر زنگوله رو بزنی که اگر ویدیو جدید گذاشتم ویدیوی من از دست ندی. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.